ني تامين نفاد بابا تامين نميره ني او كونجش ميره تقريبا اونو كونج از ده مزنگ الو کوچنگی ایجاد میشه دست یه موتور برابری گور خب صحیح مستقیم میره وزارت تحصیلات به نظرم که نقص میکنه آه بسیار بسیار وزارت میریم داخل این بانگ هم و فعلا هم کوچکشی هست و اینها هم دیگه دو شنبه اگر تخلیه نبودین ما که اسکاواتور که مال مالتان جمع میکنم میبرم چقدر کار میشه؟ سرک پخته به این طرف چقدر؟ 30 متر 30 متر آه 30 متر 30 متر شما مشخص میکنید بله ها خودت خود موتر هم نداری دیگه بر خودت فایده نداره دیگه یه فایده حالی که مردم راحت باشم ما خود لذت میبرم مار دینا روز گفته شما فقط تا دو شنبه را وقت دارین دو شنبه ما این جمله مال کجا خود کنیم و این دوکانم دکاندار هم موتر را آورده و اموال خود انتقال میده که با کجا انتقال میده همش صحبت میکنه ریاست برشنا هم تخریب میشه و در نقشه سرک هستم اونجا هم لیبلش هستم سن کار ساخت سرک کوتی سنگی الادی مزنگ به گونه مشخص برداشتن ممانعش آغاز شده سلام و عرض ادب خدمت تک تک شما بینندگان عزیز با امید صحتمندی تان دوستای عزیز به سلسله گزارشات امروز آمده ایم به سایه دیمزنگ کابل است و قرار است شاروالی کابل یک سرک را از دیمزنگ الا کوتسنگی عبور بده و به خاطر از اینکه این سرک قبلا اونجا سرکی هم وجود داره که سرک خرد بوده دو سرک است میخواین چهار سرکه بسازن در این ساحه و با عرض 30 متر یک سرک از دیمزنگ الا کوتسنگی عبور میکنه اما در این مسیر مارکت های تجارتی زیادی هست که تخریب میشه و فعلا هم این ساحه تخریب شده و این مارکت های دیگه و همچنان ریاست برشنا هم یکیسیش و پیشتر از او پانتون و کابل و می ترتیب جاهای مهم و اساسی دیگه هم در نقشه از این سرک هست که چهار سرک هم است و اینجا هم فعلا هموطن های ما کسایی در یک مارکت زندگی میکردن و دوکان داشتن فعلا وسایل خود میکشن و اینمی ساختمان هم تخریب میشه میریم با مسئولین و کرایه نشین ها و دکاندارا هم صحبت میکنیم که از چی وقت برشان حکومت گفته که باید تخلیه شه و چی وقت تخریب اینجا شروع میشه اونو مارکت خود تخریب شده اما متبقی ازی چی وقت تخریب میشه دوستای عزیز شما میبینین که طرف هم کسایی که کار با راهن میکنن بازارشون گرم است و مردم هم وسایل اضافه خود به فروش میرسن و اونجا شما میبینین در بام که هموطنای ما وسایلی که در بام هم هستن اونو پایان میکنن ذخیره آب است و می ترتیب این دکان ها از اینجا کوچ کرده میرن مکمل مسیر تخریب میشه و سرکی که فعلا دو سرک است به چهار سرک تبدیل میشه به بر یا عرض 60 متر ای سرک از دیمزنگ الو کوچنگی ایجاد میشه لاین برق است باش که خواه مکت کمک کنم که نفت هست باشه برو کش کن کاکا سلام علیکم جانجور حال بخیر کاکا چی حال داری؟ صحت خوب است؟ بکی یک کتا موتو صحبت هم کنیم جان ایدمی جبانیم سیز؟ بله این چی حال داری کاکا جان؟ صحت خوب است؟ اینجا دکان داشتین؟ اینجا دکان داریم اون دکان های اکادخانه مربوط ماست خواه و ای تا میرام ساختمان می ساختمان ها میگه تخریب میشه بله به خاطر سرک چقدر واقعا خوب است به خاطر از اینکه چهار سرک اینجا میشه والا یه قایم ضربه خوردیم ما مردم اما خوش هستیم به این خوش هستیم که سرک ها کلان میشه چقدر ضربه خوردین چقدر مشکل والا شاید که یک نخورده باشیم دمی یک میز تک یک میز زمین یک دفعه کنه هیچ کی نباشه دوست میشه می خریدن یک 180 لک دلار بله ای از خودت ساختمان نه خیلی من مویشیش هستم از کسی دیگه 180 لک بله می ده وقتش می خریدن بازم شکر می کنم که افغانستان ما جور شد شاروالی یعنی... برازی بدیل می ته باز برای که ساختمان والا والا امکان داره بده دیگه نوت گپ نزدیم میگم رئیس ما رفته همراشون گپ می زنن
جور شدن سرک ها و ایجاد سرک ها در کابل چقدر واقعا خوب است حاجی سید؟ ممنون، تو خوش هستین بیخی، اگر ضربه قایم خوردی ما به این خوش هستین که وطن ما جور شد، زیبا شد، قشنگ شد، آرامی شد. و در پالوی دیگر از دولت امارات اسلامی ایران میخواییم که در پالوی کارا و مردم غریبی بیچاره کار پیدا کنن، شرکت ها جور کنن، فابریکا جور کنن و اینی کارا رو کنن که مردم کلگی خوش هست. چرا حالا اعصاب آرام هستیم که آرام خو میکنیم، خو بسیار آرام داریم، تا به خو آرام هم نداشتیم. قربانتان هستیم، قربانش ما، تشکر میکنیم. دوست عزیز شما میبینین که طرف هم از هر دکان امو الماری ها و وسایل اضافه شه، کسایی که کاروبار آهن میکنن خریداری میکنن و به جای دیگه انتقال میتن. اینجا یک برادر ما هستن که امرش صحبت میکنم. سلام علیکم. علیکم السلام. چی حال داری بیاد؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ با جور شدن این سرک چقدر کاروبار شما جور شده؟ نه بخیر میشه یکم. روزانه چقدر آهن خریداری میکنی؟ روزانه برابر شوه مثلا یک هزار همقدر، یک هزار همقدر میخریم، خریداری میکنیم. حال خود کلگی میپروشن؟ کلگی میپروشن، نفس هم زیاد است دیگه، هر کس یک هزار پانزصد مال میخره دیگه، از زیاد خریدن میتونه. یعنی تعداد خریدار هم زیاد است دیگه؟ آه تعداد خریدار هم زیاد است. بخیر باشی، بخیر باشی. دوستان، این سرک تا اینی ساحه میایه و تمام این ساختمان هایی که شما میبینید در این مسیر دست چپ این ساختمان ها همش تخریب میشه و برازی ها هم مهلت داده شده، مهلت بسیار کوتاهی که باید تمام وسایلی که در این ساختمان هست خالی بسازن و تا چند روز دیگه این ساختمان ها همش تخریب میشه. انشاءالله گزارش های دیگه هم میداشته باشیم بر شما از چگونگی تخریب و فعلا هم با هموطنهای ما صحبت میداشیم، با ما همراه باشیم. عزیز با یه هموطن ما هم صحبت میکنیم، نه این فهم که قدر خشته چی میکنه. سلام علیکم. و علیکم السلام. چی حال داری بیادر؟ خوب هستم شکر خدا. چی میگینه قدر خشته؟ خشته جمع میکنه، خشته پخته از دگه؟ ها ای همون صاحبش چیز نمیگه باز بسیار نه صاحبش اجازه گرفتیم. خب روزانه چند موتر جمع میکنی؟ روزانه این دو روز میشه جمع میکنیم دگه، تالک یک موتر فروختیم. دلار چند فروختیم؟ دانه یک روپه. دانه یک روپه 3000 که سر یک موتورون 3000 3000 والا بشه. چقدر خوب میشه ایجاد شدن سرک به جای از این ساختمان هایی که مثلا فی سابق سرک خیلی خرد بود و امو عرض برش کمتر بود، مشکلات زیاد بود. بله بله، ازدحام زیاد میشه. حالا خوبه دیگه، سرک هم تیر میشه، چهار سرک هم میشه بخیر. ها دیگه بیری بار هم کم میشه دیگه، خوب است. بگم خانه تان دکو دوست هست؟ اینی کجا یک هست اینه برای شما دکن سرک دکان نزدیک شده. شما دکن این خصوصا برای ساختمان مثلا فعلا بیبی که ساختمان هم در سر سرک شده برای از یا هم وفات کرد. بخیر باشی بیادر، بخیر باشی در کاروبارت، برکت. دوستا این ساختمان تخریب شده مکمل و به ادامه از او این ساختمان اون طرفترش هم تخریب میشه. پیشتر این ساختمان هم در نقشه است که باید تخریب شوه و اینجا هم امو کاربار کسایی که دست فروش هستن و دیدیم پیشتر که باز هموطنهای ما خشتها را جمع میکنن و با فروش میرسن و طرف دیگه هم کسایی کاربار آهن میکنن، بازارهایشان چوک است. اما ضربه زیاد بر کسایی است که این ساختمان ها مربوطشان میشد، این ساختمان ها مربوطشان میشد و خاصتا جاهای دولتی، از همه مهمتر پهنتون کابل، لیسه غازی، ریاست برشنا که در این نقشه هست یک لیسه شان تخریب میشه. از این قسم شما در تصویر میبینین دوکانداران امو مال خود تخلیه میکنن به خاطر از اینکه گفته میشه تا روز دوشنبه برشان وقت داده و هر دوکان اضافه تر از 10 لک و 15 لک افغانی سرمایه داره در این دوکان های خود، بر علاوه از اینکه مارکت تخریب میشه. آقا جان سلام علیکم. و علیکم سلام. جور سی سیال داری؟ ساعتون خوب است؟ در رابطه با این سرک بر ما بگو، در رابطه با این بگو چقدر به شما وقت داده؟ بیادر اصلا خود دو ماه پیش اینجا یک مکتوب استملاک شامد
از طرف طالبا که بیادر اینمی استملاک میشه و یه بیران میشه. به مردم یک خبر داد. بعدا مردم بیادر دوام دقسیش نشد که این موضوع راستی میشه نمیشه چه رقم میشه. دیگه تو واقعیت نشد. ما رفتیم در نحیام رفتیم در شاروالی هم پرسان کردیم. برای ما گفت میگه مکتوب استملاک شامده هم مکتوب تخریبش نامده. صرف از تخریبش موضوع تخریب مانده بود. بیادر موضوع تخریب یا بسیار کوتاه گرفت، پنج روز برای ما وقت داد، از اینکه کمی پیشتر برای ما خبر میداد اینمی مشکل ما را بغالی اینمی مشکل داریم. بخاطر که ما نه جای گرفتیم، هیچ دکاندار جای نگرفته، کلگی مثلا یک گودام گرفته، گودام هم به قیمت بسیار زیاد مردم سری ما کرایه داده. بیادر امی از طالبان ما اینمی چیز میخواییم که امی کرایه را برای ما قطی مارکت والا قطی امی جایی که دکان ها هست قطی از جا گب بزنه کرایه را مناسب کنه. بس اینمی چیزا را چی کنه. آیا ایما را انتقال داده میتونید تا روز دوشنبه؟ تا دوشنبه خود نمیشه. خو یا خون بعدا شاید دوشنبه خود نشوه. از یک طرف اگر شروع میکنه خو مسد خبر داده تا دوشنبه انتقال نمیشه. چقدر ارزش داره دکان خودت؟ دکان ما تقریبا با حدود تقریبا 20 لک و 30 لک مال داریم ما اینجا پیدان. دوستا شما میبینین در این دکان تمام دکان وسایل بسیار قیمتی از فلتر است و با گفته صاحب دکان 30 لک افغانی را مال داره و میگن تا روز دوشنبه هم ما مال انتقال داده نمیتونیم و جای هم پیدا نکردیم. واقعا که با مشکلات های جدی براشی هستن. آیشه بس چقدر وقت پیش شما اینجا دکاندار بودید؟ تقریبا ما خب 20 سال دکانداری کردیم اینجا. 20 سال ما دکاندار هستیم. اول اینجا پیش بودیم، ما یک یک نیم سال میشه که نمی دکان ما گرفتیم، نمی دکانداری میکنیم. اینم اینجا کاری ما کاروبارم نبود، گرچه دمی وقتا خب بیخی کاروبار نبود، زمستان بود. خب بازم مقصد روز میچلید و اینم اینجا یک سرگرمی بود برای ما. این سرک کوکو اگر تو اونجا انتقال بیفته چقدر مشکلات ها حل میشه؟ اینجا مشکلات های عبور مرور مشکلات عبور مرور حل میشه. یه واقعیت است، ملک جور میشه، سرک جور میشه، هر چقدر که پیراخی دی سرک ها بیای ازدحام کم میشه. این خوبی داره، اما یک کار است که یک چیزی کوشش کنن که دی حساب کرایه و دی حساب مارکت و یگان چیزا رو برای ما برابر کنن یا بی باز چی میشن دیگه کم بهتر تر میشه برای ما. بخیر باشی قربانتان، امیدوارم که توجه شود به این مساله. عزیز یک طرف هم فعلا دی افغانستان بانک نمایندگیش هم در نقشه سرک است تقریب میشه و طرف دیگه هم کسایی که کاروبار آهن میکنن منتظر عزیز کدام وسایل اضافه میبراید و یا خریداری کنن. میریم داخل این بانک هم و فعلا هم کوچکشی است و اینها هم کماکان همو تمام دفتر خود جمع کردن. دوستای عزیز اینمی کوچه مکمل میره. این کوچه اول در سرک است، اینی کوچه اول میشه و این طرف تر هم ریاست برشنا است که اونجا در دیوار ریاست برشنا هم امو یک لیبل مشخص زده شده که 22.95 متر حولی و اگر کدام ساختمانی هم در اینجا باشه به می استقامت مکمل ریاست برشنا هم تخریب میشه و در نقشه سرک است. اونجا هم لیبلش هستم. اینجا در یک دکان آمدیم که این دکان هم در نقشه همی سرک است که وقت دادهشون باید تخریب شد. سلام علیکم. سلام علیکم برادر. چی حال داری برادر؟ سلامتون خوب است؟ زنده و سلامت باشی برادر عزیز. میگه دکان خودتون در نقشه است. بله. و چقدر شما رو وقت داده؟ چطور تاله انتقال ندادی مالتونه؟ این خب در نقشه بود، اگه ما رو تا خبری موثق نکردن که فلان وقت ما چپا میکنه. ما را دین روز گفته شما فقط تا دوشنبه رو وقت دارین، دوشنبه ما این جمله مال کجا خواد کنیم؟ نه جای دیگه گودام داریم، یعنی می دکان کلان بود، گودام من بود، دکان من بود. من تا این مال هیچ چیز جای فعلا برای خود ایار نکردیم. دیگه از دین روز که مار پری روز خبر کرده تا حال به حد پای دا پای نمانده در این ماه مبارک رمضان بوار که بخی از حال تیر است.
دیگه این شوروال کاش که ما را یک وقت خبر میکردیم 20 روز خمار تو دوشنبه وقت دادیتون ما تو دوشنبه را وقت دم دوشنبه ما چی کار خاطر نیست همین شما که باش نمی جمله مال شیر خمین انتقال داده میتونین یک پیدا نکردی تا هنوز هم جای پیدا نتنست گشتیم قدر گشتیم که بیخی بیحت دیگه این ما توقعی ما همزی دولت همی بود همزی شاروال بود از نایه ما بود حتی همه را شرکت ها بود و اینجا بالوی ما را خراب کده بود که بعد بریم در نایه کال نایه بریم چی کنیم ولی تو خود ما را وقت بیتیم ما تخلیه مکنیم ما یک جای پیدا کنیم منطقه ما را دو روز آخیر ما را من تا دوشنبه را وقت داده که این امروز پنج شنبه است تا پس فردا دیگه تخلیه کنیم این ما این را در بیرون بانیم در کجا بانیم این مربوط به دولت میشه شخصی است شما کرامه دادید؟ ما کرامه دادید برازی جایداد که تخریب میشه کدام چیز در نظر گرفته شما خبر هستی نیستیم برازی جایداد دیگه اور برای صاحب خود مالک چیز داده هر چی داده بخیر شما مالک هم در جریان نمانده که چی وقت میره من تا صاحب مالک ما دینا روز در جریان مانیم تو به در ما فقط گفته تا آخری های حمل شما هستین هنوز سنت های هم استملاک نشد هر دکان را که شما میبینین فعلا در همی تشویش داره که چگونه بتونم تخلیه کنم و این دکان هم دکاندار هم موتر را آورده و اموال خود انتقال میده که با کجا انتقال میده همراهش صحبت میکنید و اینجا میبینید کلان کلان گدام ها هم هست دوستو گدام های خیلی کلان هم هست در اینجا و این هموطنان ما به خاطر از اینکه همی اموال خود انتقال میده با مشکلات جدی روبرو هستن شما رو چی وقت دقیق اول داده که دکانایتون تا اینی وقت تخریب میشه دیروز آمده گفته بدر تا هفته دیگه روز چهارشنبه هفته دیگه دوشنبه اگر تخلیه نبودین ما که اسکاواتور که مال مالتان جمع میکنم میبرمتان این هیچ قانون نیست هیچ نه اسلام است نه هیچ چیز نیست چقدر مال دارید در دکان خودت مال اینا شما ببینین این خود گوسفند نیست که ما همی جلو بشه ببینیم بینیم هر دکان لادقل کم از کم 20 روز 20 روز تختای خود بکنه مال خود کارتن کنه جمع کنه برو این دکانم در خانه خود ببره در خانه خود ببره که بیچینه 20 روزی باید وقت میبره حالا فعلا شما هیچ کدام اقدام نکردین ما چی کنیم چی کرده میتونیم در دو روز سه روز غیر از این که بیادر بیشینیم بیای چپه شوه شما خودتون ببینین هر دکان اینمی رقم ایام کنش باشی چقدر مال داره دکانتان با چه قرضش هست اینمی دکان که هیچ مال نداشته باشه 80,000 دلار مال داره ما 15 سال بیادر ایجا گفته اگون تو دکانداری کردیم 20 سال دکانداری کردیم آیا حق ما همیست که بیادر یک هفته کس ما را وقت نده همی بیای بگوی بیادر میورداری خوب نمیورداری چپه میکنیم امیدوارستم که توجه شوه و ای برادرهای من بدون شک تمام این مسیر دوستا مارکت تجارتی است و این مارکت های تجارتی هر دکانش اینه با گفته برادر با 80,000 دلار میگه تنها در دکان من مال است شما میبینید وسایل خیلی قیمتی وسایل تشناب است که هر کدام از این هر سیتی از این از 10,000 افغانی ارزانتر نیست پس امیدوارستم که توجه جدی شوروالی کابل کنه و یک هفته دیگه هم لاقل تمدید کنیم مسئله را تا یکی هموطنان ما بتانن که امون مال خود انتقال بدن بله ما همیال از نایه اومده با سلام علیکم و علیکم بیدر خوب است چیال داری صحت خوب است شکر سلامت باشی جان جور بخیر سلامت باشی در اینجا میگه سرک اینمی سرک کلان میساد چه سرکه میساد چقدر خوب میشه بسیار سرکه که هر چقدر کلان شوه راحت تر میشه مشکل با مردم آسان میشه مشکلاتشان آسان میشه انشاءالله که مشکلاتشان حل میشه سرکا که جور شده خوب است بر مردم با خود خوب است آبادی کنه که با نو جور تبدیل میشه و چقدر لذت میبرم حالا خودت خوب موتر هم نداری دیگه بر خودت فایده نداره دیگه حالی که مردم راحت باشه ما خود لذت میبرم میدونشم چی بار کردی؟ والا هفته واسه بدر دیگه کار نداره می نمی کارم واسه روزانه چند دانه باز مفروشی؟ والا گای پنج تا گای شش تا گای ده تا باز ده دانه را که مفروشی چند فایده برات میمونه؟ گای 80 رو با 60 رو با 100 رو با باز با این میشه مشکلات اقتصادی ها؟ والا چی کنیم دیگه نمی کار را برای کس خود سوال کده نمیتونیم والا فرین برو پیامت چیز برو کسایی که حال خاصتا ماه رمضان است جوان جوان مردم کراچی ها را گرفتن در پلیس سرک استاد هستن به خاطر خیر خودت چی پیام داری برای او اصلا انسانیت اصول انسانیت نمیفهمن به خاطر چی
که خدا شما را همت داده، شما را غیرت داده، خدا را عقل داده تو را. خب او کار بگو که خواهم خدا راضی باشم، بندهش راضی باشم. با این معنی نیست حالی هر رقم مردم در این ملک هست، گدا در این معلوم نیست. بیادر هر رقم مردم در این گد شدن، هیچ همی غریب و مستحق و نامستحق معلوم نیست. فهمیدی؟ گز که مستحق باشه او باید اونجا معلوم دار شوه که برش بگو که بیادر بیام مطر سر کار میشنم، تو کار کو چند کار میکنی؟ چقدر کار میکنی؟ ما میگم که بیادر 300 نه 200 بته کار. ما چی کنم در روی سرک استاد هستم، چرا بگردم؟ اونمو جا که جای ما جور باشه یک لغمنان بالال بر خانه خود پیدا کنم، اونمو برای ما کفایت هست. مرد اصلی خودت هستی، قهرمان هستی بدون شک. سلامت باشید و بدون شک کسایی که مفخور هستند و پیش ترک هستند کار خیلی خوب نیست. او خواه در حساب در جامعه این همیت مردم هم دوزی هم با یک آدم که چرا هم تو انسان هستی، او هم چرا با یک انسان استاد میشه میگه که کاغذ داره با مرابطه که ما در خانه نان ندارم. دوستای عزیز، یک بخش دیگه که از اینجا هم یک چهار دیوالی بود مربوط به جای دولتی میشه و ایسا هم تخریب شده و این طرفتر هم در رقب هم لیسه غازی است. تقریبا 20 الا 22 متر لیسه غازی هم اولیش تخریب میشه و این طرفتر هم اینمی ساحه 20 متر داخل از ایسا حولی هم میره. به اندازه سرک که شما دوستان در تصویر میبینید، به این اندازه سرک این طرفتر هم جور میشه که 20 الا 22 متر عرض میداشته باشه و از ده مزنگ الا کوچسنگی میباشه. از همه مهمتری که اینجا در عقب ما تعلیمات تکنیکی است و یک ساختمان جدید هم کارش خلاص شده بود و یک ساختمان خیلی مقبول است. پیشتر وزارت تحصیلات عالی است که ساختمان خیلی مفشن هم در امی اوائل دروازه داره و همچنان از او پیشتر که یک مهمانخانه خیلی خاص و ویژه توسط کشور چین جور شده بود در پندون کابل، او هم احتمالا در نقشه است. با ما همراه باشه میدیم تصاویر از او رو هم بر شما میداشته باشه. در اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی هستیم و تیم سروی هم آمدن و همراه مولیس هم صحبت می‌کنیم. السلام علیکم مولیس. و علیکم السلام. چی حال داری؟ صحتتون خوب؟ خیر است ان شاء الله. بخیر سلامت. شما مسئول اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی هستید دیگه؟ نظامی محافظتی مسئول هستیم. این تیمی که آمدن گفته میشه که یکی سی از اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی هم در نقشه سرک است میره. این سرک چقدر واقعا به نظر شما خوب میشه که سرک آباد شوه اگرچه این قدرسای دولتی هم میره؟ سرک خود طول مسلمانان دی پر خیر داده و عمل استفاده شده انشاءالله بدی که سوک مشکل نلری و بل دادی دولت خپل جای ده نو سیسنگ دی ترتیب جوڑه انشاءالله مشکل نلری او که چا کم جای که کم مشکلی آغو سر و خپل دولت خپل خبره که انشاءالله. تشکر، بخیر باشی. انجینر صاحب سلام علیکم. و سلام. چی حال داری؟ صحتتون خوب است؟ شما خوب هستی؟ بخیر هستی؟ سلامت باشی. خیرتی هست. انجینر صاحب محترم، تو همین سوغ از دیگه سرک نقشش؟ تا حال معلوم نیست، صرف ما علی چیز چک میکنیم، کارت پیلا چک میکنیم. چه قدر کار میشه؟ سرک پخته به این طرف چقدر؟ 30 متر. 30 متر. ها 30 متر. 30 متر شما مشخص میکنید. بله. بخیر باشی. دوست، این تعمیر خود بره؟ نه تعمیر نه فاد بره. تعمیر نمیره نه؟ اوه کنجش میره تقریبا. اونو کنج؟ دوستان نظر به سروی و نظر به احتمال از اینها از انجینر صاحب ها میگن اما کنج از این ساختمان احتمال هم که بره، ساختمان که کنجش بره دیگه یک بغله میشه. تا کجاست کاکا جان؟ اول فرمی دیگه بوده را بده. خب دستی زیده. خب این قسم میره؟
یک قسم که برای خوی ساختمان هم چپا میشه نه دست یه موتر برابری گور خب سعیست مستقیم میره وزارت تحصیلات به نظرم که نقص میکنه نه بسیار بسیار وزارت کماندانی محافظین ختم میشه دیگه تاورا کلش ختم میشه مسجد میه تقریبا یک مسجد هست تقریبا بسیار نقصان آمده خو با اون نقصان بسیار نیست و نقصان ربط و آمد بسیار مشکل است او داخل پانتون کابل هم از اونجا در پانتون کابل یک ساختمان بسیار لکس است اگه در اول او هم میره نی؟ میره دوستا فعلا تیم سروی هم آمدن و همون ساها را مشخص میکنن که کدام ساها مطابق با پلان شهرواله کابل است همون ساها مشخص و رنگامیزی میشه طوری که همچه رازی ما در جیران هستن کار ساخت سرک کوتاه سنگی ایلاده مزنگ بگونه مشخص برداشتن موانعش آغاز شده در امتداد سرک در حدود بیش از 50 جایداد استملاکی وجود داره که اکثریت مطلقشان جایدادهای دولتی هسته عملا کار برداشتن موانع آغاز هسته و در این ساحه سرک انشاءالله تا 60 متر توسعه پیدا میکنه دوستای عزیز داخل شما دیدین تصویر شکل اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی هم یکیسیش میره همون جایی که محافظین میباشه و پیشترش هم وزارت تحصیلات عالی است. در وزارت تحصیلات عالی ساختمان های زیادی در امی اول دروازه است که بدون شک این هم وزارت تحصیلات هم زیاد متضرر میشه از او پیشتر پهنتون کابل همون مهمانخانه که توسط کشور چین جور شده او هم احتمال که نیمی از او ساختمان در امی سرک نقشه شده ببینیم که آخر از چی میشه و تا روز دوشنبه بر مارکت دارا و دکاندارا وقت تعیین کرده تا اینکه امو مارکت خود تخلیه کنه و بعد از روز دوشنبه احتمالا که تخریبات شروع میشه یا یه صد و یه هم تخریب شده دوستای عزیز این بود گزارش امروزی از سرک دیمزنگ ایلو کوتی سنگی که ما به شکل مستند بر شما هر ساحه و نقاط مهم و اساسی را بر شما به تصویر کشیدیم و نشان دادیم امیدوار هستم گزارش امروزی مورد توجهتان قرار گرفته باشه منتظر نظریات و انتقادات سالمتان هستیم تا گزارش های بعدی که بنده غلام صادق فقیری با جمعی از همکارانم هم در خدمت شما عزیزان قرار میگیریم شما را به خداوند لایعظم امانت میگذاریم وقت خوش ایام برکن